بس لپاره همدا مهال د سیاسي چرچونو کې ښاغلی سلیم پیګیر سره مل دی. پیګیر صاحب سلام، ممنون که وخت گذاشتین. سازمان عفو بین الملل در رابطه به وضعیت بشری افغانستان ابراز نگرانی کرده، این نگرانی ها بالاخره جایی میگیرن یا نه؟ سلام خدمت شما و بینندگان عزیز یاری نامیوز. میبینیم این تشویشی که از طرف ما سازمان ملل متحد همیشه ایران میکنه، نمیدارم که اونا دل خود خوش میسازن یا دل مردم افغانستان. و وضعیت بد اقتصادی که ما داریم، همه تشویشایی که ما داریم عموماً برمیخوره به اقتصاد مردم. و این سازمان ملل متحد از که 80% کمک‌های بالای مردم افغانستان کم کردن. پس اونا چه چی تشویش ما رو دارن؟ بله، در امور حقوق بشر و صحبت کنیم که در مورد مکاتب، پوانتون ها، کار خانم ها همیشه ما ایره یادواری کردیم و بازم یادواری میکنیم که در این حرصه امارت اسلامی افغانستان بسیار زیاد کوتا آمدن که نبایدی کار میکرد. و درسای دیگه که مربوط اقتصاد میشه، هیر سازمان ملل متحد میتونست که مدیریت کنه، کمک ها درست جمع‌آوری بکنه و مردم افغانستان توزیع بکنه و کارهای بنیادی را هم امارت اسلامی افغانستان شروع بکنه تا مردم از این بدبختی برای بخاطر که فقر خودش بر انسان ها دروازه های دوزخ باز میکنه. بنان بیاییم که فقیرها رو نکشیم، فقر از بین ببریم. این به نظر ما خوبتر و بهتر است. پیگیر صاحب، بیشتر نگرانی سازمان عفو بین الملل پیرامون موضوع خانم ها و دخترای افغان است در رابطه با تعلیم و کار و همچنان ضمنش پیرامون موضوعات چون اعدام و شکنجه و اینا. چرا باید اینا در رابطه با این مسائل که شما یادآوری کردین بحث مشکلات اقتصادی بیشتر توجه نکنن و بیشتر به مسائل دامن بزنن که امارات اسلامی از قبل او را مشخص ساخته و گفته این مسائل داخلی افغانستان است و نباید کشورها و هیچ سازمان در رابطه به این مسائل ابراز نظر کنن و یا فشار وارد کنن؟ بدون شک مکاتب و انتونها کار خانم های موضوع داخلی افغانستان است، ولی ما جز جامعه جهانی و جز یکی از اعضای فعال سازمان ملل متحد هستیم که یکی از منشور سازمان ملل متحد است که تعلیم و تحصیل حق تمام اتباع کشور است. پس بیاییم خود پابند بسازیم با امور تعهدات بین المللی ها. بر وادی درست است که کار ماست، ولی ما نمیتونیم که از تعهدات بین المللی خود که افغانستان حکومت های از بقیه افغانستان و یا مردم افغانستان به جامعه بین المللی از او عقب نشینی بکنیم. و اگر موضوع داخلی ما هم هست که بدون شک است، پس ما این موضوع رو باید هر چی زودتر حل کنیم، به خاطر که هر روز که مکاتب، پانتون ها و زمینه کار برای خانم ها مساحت نمیشه، ما باور کنیم که و بسیار دورهای دور عقب بریم. پس بیاییم که هم از انتقاد جامعه جهانی مردم افغانستان و امارت اسلامی افغانستان باید خلاص شوند و هم از انتقاد مردم افغانستان و هم رای انکشاف بر مردم افغانستان باز نماییم. یگانه راه او تعلیم و تحصیل است. اگر امارت اسلامی افغانستان باینده مردم افغانستان، باینده حکومت خود اطمینان و باور دارد، از بزرگترین سرمایه گذاری را باید در معارف، در تعلیم و تحصیل فرزندان و دختران از این کشور باید بکنن. این رای حل است که ما از انتقادات جامعه جهانی برای ما هر روز ما هم بس نکنیم. یگانه رای خوب
همیست که ما زمینه انتقال، زمینه از ایر مساعد نسازیم کشورهای جهان ما را رهنمایی بکنه که باید مکاتب را باز بکنیم، باید بانتون ها را باز بکنیم. این دین حکومت سرپرست افغانستان است که باید این کارها را به مردم افغانستان اتمیست که باید بکنه. ممنونتان آقای سیاسی جناب سلیم پیگیر، ممنون که وقت گذاشتید.